دعا کن من بمیرم دلنواز، چون این زنجیرها وقتی باز میشن که من مرده باشم. حضرت بیبی خدا نکنه، خدا بهتون عمر طولانی بده. من هیچ وقت نمیخواستم شما چیزیتون بشه، ولی تو رو خدا الان منو آزاد کنید، این زنجیرها رو باز کنید. آقا خیلی نگران شده، میخوام برم ببینمش. برای اینکه این داستان لیلی و مجنون رو تموم کنم زنجیرت کردم. چقدر گفته بودم ازدواجت واقعی نیست، فیلمه. تو چی کار کردی؟ یه جن هستی و حماقت کردی رفتی با یه انسان. من بهتون قول میدم همه عمرم کنیزتون بمونم، همونطور که برای حضرت سلیمان بودم. منو آزاد کنی، خواهش میکنم حضرت بیبی. اونو که میمونی. جهانآرا راضی شده. بعد از من اون دعای تسخیر کردن تو میخونه. تو باید همه ی عمرت غلامی خانواده منو کنی. درو باز کن، باید بیام تو. آقا اومده. آره حضرت بیبی، منو آزاد کنین، میخوام برم ببینمش. یه بار میخوام ببینمش. اینطوری اسیر باشم و خیلی نگران میشه. منو آزاد کنین، اومدنمو بهش نگفتم. جهانآرا برو ببین کی در میزنه. اگه همون مجنونه درو باز نکن. درو باز کن، باید بیام تو. حضرت بیبی الان دارن دعا میخونن، نمیتونین بیاین داخل. من علاقه‌ای به حضرت بیبیس ندارم، میخوام دلنواز رو ببینم. درو باز کن. اینجا هیچ دلنوازی زندگی نمیکنه آقا فؤاد. شما هم لطفاً از اینجا برید. دلنواز زن منه، منم امروز تا نبینمش جایی نمیرم. درو باز کن. کسی نیست؟ درو باز کنید. جهانآرا اون زنگو قطعش کن، خودش میره. برو.